به من نگاه کن. من یه همسر داشتم، زیبا بود، درست مثل تو. کسی بود که همیشه به میگفت خیلی نگرانمه، میگفت که باید بیشتر بخندم. به قمار بازی میکرد و کلیم بدهی بالا آورد. خرابکارا صورتشو خط خطی کردم. اینو پولی نداشتیم که جراحیش کنیم. نمیخواستم دوباره لبخندشو ببینم. برای همین میخواستم نشون بدم که زخمش اصلا برام مهم نیست. یه دونه چاقو گذاشتم تو دهنم و این کارو کردم با خودم. بعدش میدونی چی شد؟ اون نتونست اینجوری منو ببینه، ترکم کرد. قضیه برام خیلی جالب شد. الان دیگه همیشه وقت دارم که بخندم. یه نبرد کوچولو با تو، اینو دوست دارم. بهتر منو دوست داشته باشی.